هر کی می داند مقدس خاک و آب این زمین، مردم مهنت قرین و ملت سازنده را با شرف، با سرفرازی، با غرور خویشتن می کند روشن رهی امروز و هم آینده را. پیشوا اندر پیامش همتی والا نمود، پیشرفتی کشورش را عرضه بر دنیا نمود. از ترقیات و از نظم و تمدن حرف گفت، این ابرمرد سیاست قلبها را وانمود. در نگاه و در صدایش افتخار ملت است، در کلام دلنوازش ننگ و عار ملت است. او بهارآور به خلق و سرور عالی تبار دستگیر ملت است و جان نثار ملت است. این پیام ارمان و عزم و قیمت ما و تو است، رهکشا و رهنما در قسمت ما و تو است. ما اگر خواهیم زر خواهد شود سنگی وطن، با شرافت زیستن هم همت ما و تو است. این پیام از ساز استقلال و از فیض و سخاست، از فضیلت ها و احسان و درخش قلب هاست. فالینه که در تلاش روزگار و زندگی است، بهر ما و تو نشان پیشرفتی کار هاست. مادران را پیشوا عالیه و فرزانه خواند، متکا و هوشمند و چلچراغ خانه خواند. گفت دارد تکیه بر عقل و خردمندی زن، می شود از دست زن گل گل شکوفان این وطن. هموطن ای تاجدار، ای پهلوان آوازدار، دامن تاریخ را مهر تو دارد اختیار. بهر نسل صلح خواهد تا ابد میراث ها، نام نیکو افتخار و سربلندی را گذار. این وطن ساختن با ارجمندی ساده نیست، چشم پوشیدن به پستی و بلندی ساده نیست. بهر آرامیش ما صدها نفر جان باختند، جان نثاری ساده نیست، غم ناپسندی ساده نیست. یک تن و یک راه و همدرد و به هم باید شویم، میهن آرا و صمیمی هم قدم باید شویم. مشت زور است یا که یک انگشت، درک گفته کن ملتی با فضل و عار و محترم باید شویم.